به خودش بگیره. با 3 تا زنجیره من آغاز میکنم بافتم رو و دیگه تو هر کدوم از جایگاه های بافت یه دونه پایه میبافم. قراره دیگه کلاه ما حالت کاسه‌ای پیدا کنه، دیگه من دونه اضافه نمی کنم. تا کجا میبافیم؟ تا اینکه کلاه به قد دلخواه ما برسه که توی هر فرد با هر سن با افراد دیگه متفاوته. میتونید روی سر گذاشتن کلاه ببینید آیا سایزش اوکی هست یا خیر، که دیگه بعد بریم سراغ بافت رو گوشی‌ها و روی پیشونی و به این ترتیب که بافت کلاهمون کامل بشه. به انتهای رنج اول ساده بافی که میرسیم مثل همیشه بست میزنیم دوستان. ببینید مثل همیشه بست میزنیم که رنج کامل بسته بشه و بریم رنج بعدی. با همین یه رنج هم ببینید شکل کاسه‌ای به خودش گرفته. تا قد دلخواه شما بایستی بافتتون رو انجام بدید که الان بالای کلاه همجور که بافته میشه کلاهتون شکل میگیره.